سلام. امروز میخوام در مورد یکی از بهترین کتابایی که این اخیراً خوندم باهاتون صحبت کنم. کتاب بالاپوشی از قطار نوشته مهدی کوهیکاره که نشر بان منتشرش کرده. راستش این چند وقت اخیر من خیلی سعی کردم که بیشتر از ادبیات خودمون مطالعه داشته باشم، یعنی کتابای ایرانی بخونم، چون ادبیات ما واقعا ادبیات غنیه و دوست داشتم که بیشتر از قبل درگیرش بشم. و توی این کتابایی که اخیراً مطالعه کردم، کتاب بالاپوشی از قطار واقعا یکی از بهتریناش بوده. حالا من یکم از داستان کتاب براتون تعریف میکنم و بعدش هم در مورد نوشتار و ادبیات کتاب بهتون میگم. داستان کتاب در مورد دختری به اسم طلوعه. طلوع دختر یه دونه سرگرد یحیی و بانوه. داستان کتاب از زبان خود طلوع داره روایت میشه، یعنی که انگار مثلا ما رفقای طلوعیم و طلوع داره داستان زندگیشو برامون تعریف میکنه. از گذشته‌اش میگه، از بچگی‌هاش میگه، از اتفاقایی که توی زندگی براش افتاده، از درد و رنجی که تجربه کرده، از احساساتی که توی زندگیش داشته، از مشکلات و مسائل و ماجراهایی که توی خونه‌شون وجود داشته و همه چی دیگه. در مورد پدر مادرش میگه، در مورد شخصیت خودش میگه. پدر طلوع یعنی سرگرد یحیی یه مرد خیلی متعصب، خشک، سختگیر، با عقاید عجیب غریب و سفت و سخته. در کنارش مادر طلوع یعنی بانو یه زن خیلی مهربون و هنرمند و دلنشین و دوست داشتنیه. یحیی از اون مرداست که عقاید زن ستیزانه داره و فقط به فکر سرکوب کردن و محدود کردن زنشه. در کنارش بانو از اون زناییه که دوست داره مستقل باشه، دوست داره برای آرزوها و اهدافش تلاش کنه، دوست داره که به استعدادهاش بپردازه، دوست داره که عاشق زندگیش باشه و ازش لذت ببره، چیزی که واقعا بین یحیی و بانو در تضاده. به نظر من اومد داستان کتاب یه داستان نمادینه. یحیی نماد مردها و فرهنگ غلط و عقاید پوسیده قدیمی که فقط به فکر سرکوب کردن و محدود کردن زنها بود. فرهنگی که میگفت زن اگر چادر سرش نکنه آدم نجیبی نیستش. فرهنگی که میگفت فقط زنها رو باید تو سری بزنی و زنها فقط باید بشورن و بستابن و کارهای خونه‌شون رو بکنن و اینا و هیچ استعداد دیگه‌ای ندارن و هیچ قابلیت دیگه‌ای هم ندارن. بانو نماد همه زنای ایرانیه، زنایی که برای زندگیشون تا پای جونشون تلاش میکنن و میجنگن و تو زندگیشون یه مبارزن و برای چیزایی میجنگن که حق طبیعی خودشونه، چیزایی که هر انسان نرمالی، هر زن طبیعی باید داشته باشه، اما به خاطر فرهنگ داغون و آداب و رسوم اشتباه و عقاید پوسیده نمیتونن که اون حق و حقوق داشته باشن و مدام باید بابتش شماتت بشن و براش بجنگن و تو زندگیشون همیشه اذیت بشن. و طلوع هم نماد همه بچه هاییه که بین این تضادها به دنیا میان، بین تضاد پدر و مادر توی این فرهنگ اشتباه و نمیدونن که باید چی کار کنن و توی زندگیشون خیلی سردرگم میشن و اذیت میشن و این تضادها باعث میشه که توی زندگیشون درد و رنجی به وجود بیاد که تا آخر عمرم باهاشون موندگاره. کتاب برامون از عشق میگه، اینکه باید عشق رو به موقعش و به درستی ابراز بکنیم. ما آدما فکر میکنیم که تا آخر عمرمون وقت داریم برای ابراز محبتمون، ولی یهو به خودمون میاییم و میبینیم که دیر شده. بعضیامون هم اصلا بلد نیستیم که ابراز عشق و محبت بکنیم و روش درستش رو نمیدونیم، همونجوری که توی داستان میخونیم و در مورد زندگی یحیی و بانو میخونیم و میبینیم که این بلد نبودنه، این ابراز محبت نکردنه، این درست ابراز محبت نکردنه چه بلایی میتونه سر زندگیمون بیاره و بازم یهو به خودمون میایم و میبینیم که عشقمون از دست رفته.
کتاب در مورد تاثیرگذاری والدین روی بچه‌ها میگه. اینکه افکار و عقاید والدین، رفتارشون، تفکراتشون چقدر میتونه روی بچه‌ها تاثیرگذار باشه. اینکه توی زندگی همش آشوب و به هم ریختگی باشه، اینکه همش مشکل و دعوا باشه، چقدر روی آینده بچه‌ها تاثیر داره و چقدر پدر و مادر روی زندگی بچه‌هاشون تاثیر بزرگ و عمیقی میذارن که تا آخر عمر بچه‌ها قراره باهاشون بمونه و گریبانشون رو بگیره و هیچ گریزی هم ازش نیست. 1/4 انتهایی کتاب جاییه که داستان به اوج تاثیرگذاری خودش میرسه. یعنی واقعا یه سری جملات هست که نمیتونی بخونی و اشک نریزی. من خودم واقعا وقتی داشتم اون صفحات رو میخوندم بغض گلومو ول نمیکرد. انقدر که تاثیرگذار نوشته بود و انقدر که غمگین و عمیق بودن این جملات و نمیتونستی که بخونی و تحت تاثیر قرار نگیری. در کنار نمادین بودن داستان کتاب یه روایت خطی هم نداره. یعنی مدام داره بین زمانها و مکانهای مختلف جابجا میشه و حتی وسط یه داستان، مثلا وقتی که طلوع داره داستان زندگی خودش رو میگه، یه خاطره یادش میاد و برمیگرده به اون خاطره که مثلا مرتبط با زمان بچگیش بوده و حتی توی زمان حال هم یه فلش بک میزنه به گذشته و در مورد اون صحبت میکنه و اتفاقا همین خطی نبودنه به جذابیت داستان اضافه کرده و باعث میشه که ما حواسمون رو بیشتر جمع بکنیم و داستان برامون عادی و یه نواخت نشه. از داستان کتاب که بگذریم میرسیم به نوع نوشتار و ادبیات کتاب. چیزی که من واقعا از خوندنش لذت بردم. جملات انقدر خوب بودن، انقدر عمیق و پرمغز بودن، انقدر خوب نوشته شده بودن، تشبیهات، توصیفات، استعاره ها انقدر دقیق بود که واقعا نمیتونستی بخونی و لذت نبری. توصیفای این کتاب و فضاسازی ها و شخصیت سازی هاش انقدر خوب بود که میتونستی چشماتو ببندی و چیزی که کتاب داره توصیف میکنه رو لمس بکنی، حس بکنی. مثلا یه جایی از کتاب میگه که آستر کت دکه‌دار از زیر آستینش یه ذره زده بود بیرون و طولو که رفته بود یه روزنامه‌ای بخره اینو میبینه. یعنی انقدر جزئی، انقدر با جزئیات و دقیق این توصیفات انجام شده و واقعا خوندن کتابو لذت بخشتر میکنه. این توصیفات دقیق، بوها، رنگها، حسا، مثلا یه چیزی مثل سردی و گرمی، نرمی و زبری خیلی خیلی خوب توصیف شده توی کتاب. یعنی واقعا میتونید دقیق همه اینا رو حس و لمسش بکنید. لابلای داستانم، جایی که ما دیگه شخصیت ها رو خوب شناختیم و اطلاعات ازشون به دست آوردیم، نویسنده اومده خیلی ریز بیماری های روانشناختی رو هم وارد قضیه کرده. یعنی اینکه اومده در موردش صحبت کرده، اینکه چه علائمی دارن، آدمو چه عکس‌العملی نشون میدن، رفتارشون، افکارشون، نوع بینششون چجوری میشه و با اینکه داستان اصلا داستان روانشناسی نیست و قرار نیست که در مورد عوامل روانشناختی صحبت بشه، اما نویسنده خیلی ریز اومده به این چیزا هم پرداخته که خوندن این کتابو بر من دوست داشتنی تر می‌کرد این قضیه. در رابطه با اسم کتابم یه توضیح بدم. من خودم اولین بار که کتابو دیدم از خودم پرسیدم بالاپوشی از قطار یعنی چی؟ اما اگر که کتاب بخونید کاملا متوجه ارتباط بین عنوان کتاب و متن داستان میشین، خودتون کشف میکنید. و در نهایت این کتاب به چه کسایی پیشنهاد میکنم؟ به نظر من این کتاب میتونه برای همه مناسب باشه. اولا که یه رمانه که یه سری فصلای جدا از هم داره که همه این فصل با اینکه جدا از همن اما به هم مرتبطن و کلیت داستان رو شکل میدن. بعدش هم به مفاهیم عمیق و بنیادینی اشاره کرده، اون حالت نمادین بودن کتاب و خطی نبودنش و همه چیزایی که کتاب بهش پرداخته به نظر من کتابو جذاب و دوست داشتنی کرده و خوندنش میتونه برای هر کسی لذت بخش باشه. امیدوارم اگر که شما هم کتابو خوندین به اندازه من ازش لذت ببرین. و یه سوالم من از شما داشتم، اینکه بهم بگین از کتابایی که این اخیراً مطالعه کردین کدوم یکیشون بوده که خیلی درگیرتون کرده و براتون تاثیرگذار بوده. توی کامنت ها حتما بر من بنویسین و اینو بدونین که کلی دوستتون دارم و قدردان این هستم که وقت ارزشمندتون رو میذارین و ویدیوها رو تماشا میکنین.